فرزندان خودش نباشه که در مدینه هستن، بچه های صغیر و کوچک، این همون بصیرت. وفاداری حضرت ابوالفضل العباس هم از همه جا بیشتر در همین قضیه وارد شدن در شریعه فرات و ننوشیدن آب. البته این نقل معروفی که در همه دهانها هست که امام حسین علیه السلام ابوالفضل رو فرستادن به برای آوردن آب، اون چی که من در نقل های معتبر مثل ارشاد مفید و لحوف ابن طاووس دیدم اندکی با این تفاوت داره که شاید اهمیت حادثه رو هم بیشتر میکنه. در این کتاب های معتبر روایاتی که هست اینجوری است که در اون لحظات آخر یا ساعت آخر اینقدر تشنگی فشار آورد بر این بچه ها، بر این کودکان، بر این دختران صغیر، بر اهل حرم که خود امام حسین و ابوالفضل با هم به طلب آب رفتند. ابوالفضل تنها نرفت، خود امام حسین هم با ابوالفضل با هم حرکت کردند و رفتند به طرف همون شریعه فرات، اون شعبه ای از نهر فرات که در این منطقه بود، بلکه بتوانند یک آبی بیارند. درباره جنگ این دو برادر پشت به پشت هم در میدان حرفهای خیلی عجیبی زدند. اون چنان این دو برادر شجاع و قوی پنجه، اون یکی امام حسین است در سن نزدیک به 60 سالگی، اما از لحاظ قدرت و شجاعت جزو نام‌آوران بی‌نظیره. این هم که برادرش ابوالفضل العباس است، با اون خصوصیاتی که همه شناختن، جوانی 30 و چند ساله، این دو برادر با هم دوش به دوش هم، گاهی پشت به پشت هم، در وسط این دریای لشکر دشمن لشکر رو میشکافند برای اینکه خودشونو برسونن به آب فرات، بلکه بتوانن آبی بیارن. در اثنای این جنگ سخت هست که ناگهان امام حسین احساس میکنه که بین او و برادرش عباس در میدان جنگ جدایی افتاد. لشکر بین این دو رو فاصله انداختند. در همین حیث و بیسه که ابوالفضل به آب نزدیکتر شده، خودش رو به لب آب میرسانه، اونطوری که نقل میکنند مشک آب را پر میکنه که ببره برای خیمه ها. هر انسانی در اینجا به خودش حق میده که یک کف آبی هم به لبهای تشنه خودش برساند. اینجا اون وفاداری خودش رو نشان داد. ابوالفضل العباس وقتی که آب رو برداشت تا چشمش به آب افتاد، فذکر عطش الحسین به یاد لبهای تشنه امام حسین، شاید به یاد فریادهای العطش دختران و کودکان، شاید به یاد گریه عطش ناکانه علی اصغر، دلش نیامد که آب رو بنوشه. آب رو ریخ روی آب، آمد بیرون. در این بیرون آمدن است که اون حوادث رخ میده و امام حسین علیه السلام ناگهان صدای برادر رو میشنوه که از وسط انبوه لشکر فریاد زد: یا اخاه ادرک اخاک. انا مادر به مرگونه جمال رخ چلد رو ابروی هلال، شنیدم قامت شان شان سپردی قل ام البنین شیرم حلال، قل ام